گیونتر یوکر مجسمه‌ساز آلمانی که ظاهراً آخرین نمایشگاه آثار و سفر آخرین ایجادیش هم در ماه می در دوشنبه برپا شده بود، در سن 95 سالگی در شهر دیوسلدورف آلمان درگذشت. سامانه بخش روسی موج آلمان نوشت که هنرمند معروف روز 10 ایون در یک بیمارخانه درگذشت. یوکر را یکی از نقاشان برجسته دوره بعد جنگ دوم جهان در آلمان مینامند، چون شیوه ایجادش هم از دیگران فرق میکرد. او با استفاده از میخ و خاک و خاکستر و دیگر محصولات آثار خود را می‌آفرید. ظاهراً آخرین نمایشگاه آثار او در دوشنبه برپا شده است. روز 5 می در آثارخانه ملی تاجیکستان تحت عنوان ارجگذاری به حافظ بخشیده به بزرگداشت 700 سالگی شاعر تاجیک و فارس حافظ شیرازی نمایش اثرهای او افتتاح شده بود. امروز من باری اول میبینم که در آثارخانه ملی ما نمایش چنین رسام گیونتر واکر گذاشته است که در ایجادات خود آمیزش هم خطاطی و گرافیک را استفاده برده است. این نمایشگاه را قبلا در شهر شیراز ایران هم برپا کرده بودند. اکثر اثرهای او با میخ ساخته شدند. یونکر را یک نقاش موضوعهای سیاسی هم مینامند، چون بعد فرارش از آلمان شوروی به آلمان فدراتیوی در سالهای 1950 توانست آشکارا موقع خود را درباره حوادث جهان توسط ایجاد بیان کند. در میان کارهایی که بعداً انجام داد و برای افاده هویت ایجادی او مساعدت کرد، نمایشگاهش در موضوعهای صدمه چرنوبیل و حمله های نژاد پرستی در سالهای 1992 بوده است. هرگز نمیرد آن که دلش زنده شد به عشق، ثبت است بر جریده عالم دوام ما، چندان بود کرشمه و ناز سهی قدام، کاید به جلوه سرو صنوبر خرام ما.